سلام بینندگان گرامی، پخش مستقیم را از جریان برگزاری درس صلح و روز دانش که با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان صورت میگیرد آغاز می نماییم. بینندگان گرامی، شما روند برگزاری درس صلح و روز دانش را که مستقیما پخش گردیده ایستاده است تماشا دارید. استقلالیت بزرگترین، مقدسترین و ارزشمندترین دستاورد ملت صاحب تمدن و فرخنده اقبال تاجیک است. چون تاجیکان از جمله مردمان آریایی تبارند و از سرآمدان علم و فرهنگ و تمدن بشری شناخته شدند، همیشه به علم و دانش و فرهنگ و معنویات ارج می‌گذارند. تجلیل روز دانش و برگزاری درس صلح در آغاز سال خانش یکی از عنعنه‌های نیکی دوران صاحب استقلالی، تنتنه و بزرگداشت سواد و دانش و خرد و معرفت مردم کهن بنیاد تاجیک می باشد. چون عنعنه نیک همساله در تاجیکستان یکم سپتامبر همچون روز دانش تجلیل گردیده، درس صلح با اشتراک پیشوای ملت در یکی از مؤسسه‌های تعلیمی مملکت برگزار می‌گردد. امسال این چاره‌بینی در یکی از مؤسسه‌های تعلیمی نوبنیاد که با طرح و نمای زیبا و زمانوی بنیاد یافته است صورت می‌گیرد. نیاگان بزرگ ملت تاجیک در مسیر پرپیچ‌وتاب خلق به آموختن علم و معرفت و کسب و هنر توجه خاصه ظاهر نمودند. توسط آثار جاودانه خود انسانیت را به علم و دانش همچون عامل رهایی از نادانی و جهالت و رسیدن به رشد و ترقیات هدایت کردند. بینندگان گرامی، طور اطلاع دادیم امسال مکان برگزاری روز دانش و درس صلح با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 که در ناحیه سینای پایتخت بنیاد یافته است انتخاب شده است. مکتب نوبنیاد که عین زمان شما در اکرانهای خود مشاهده میکنید از 4 آشیانه و تهخانه عبارت بوده برای 3500 خواننده در 2 بست پیشبینی گردیده است. انشاءات به نشان دستگیری از سیاست آبادکاری حکومت جمهوری تاجیکستان از جانب رهبر جمعیت دارای مسئولیت محدود سرمنزل صاحبکاری و تندوست محمود مرادوف در ظرف 1 سال بنیاد شده است. در محور نظام معارف آموزگار قرار می‌گیرد. از این رو حکومت جمهوری تاجیکستان همیشه به نقش آموزگار احترام می‌گذارد و برای بالا بردن مقام آموزگار در جامعه تمام امکانیت‌ها را فراهم می‌آورد. محض توسط رشد باثبات ساحه معارف آن و زحمت صادقانه آموزگاران در تاجیکستان به آن دستیاب گردید که چهره واقعی خلق تاجیک را در زمان معاصر به جهانیان معرفی نمایند. بینندگان گرامی، طوری که مشاهده میکنیم کاروان ماشین های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و هیئت همراهان جهت اشتراک در این چاره‌بینی تنتنوی به نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 حاضر می شوند. تجلیل روز دانش و برگزاری درس صلح در آغاز سال خانش یکی از عنعنه‌های نیک دوران صاحب استقلالی، تنتنه و بزرگداشت سواد و دانش و خرد و معرفت مردم کهن بنیاد تاجیک می باشد. طوری که ما دیدیم بینندگان گرامی، رهبر دولت این مؤسسه نوبنیاد را با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی افتتاح نمودند. عین زمان رهبر دولت و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهت شناسایی از این مؤسسه نوبنیاد وارد این مؤسسه خواهند شد. بینندگان گرامی، این لحظه ها ما شاهد تشریف پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مکان برگزاری روز دانش و درس صلح می‌گردیم. حکومت مملکت با فراهم آوردن امکانیت خصوصیت اجتماعی بودجه دولتی را تحکیم بخشیده، خراجات برای علم و معارف، تندرستی و دیگر ساحه‌های اجتماعی را از 9.6 میلیارد سومانی سال 2017 به 18.5 میلیارد سومانی در سال 2023 رسانید، یعنی 1.9 برابر زیاد نمود. بینندگان گرامی، رهبر دولت عین زمان وارد این مؤسسه نوبنیاد شدند و
دستور و هدایت‌های خودشان را نسبت به رشد علم و تحصیل خوانندگان به مسئولین ارائه کرده ایستادند. این زمان ما شاهد آن گردیده ایستادیم که راهبر دولت جهت شناسایی از شرایط و امکانیت‌های این مؤسسه نوی تعلیمی به یکی از صنفخانه‌های این مؤسسه وارد گردیدند. با نظر داشت مهمیت ساحه معارف و کلیدی محسوب شدن سرمایه انسانی در رشد باثبات و استوار جامعه، پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در پیام سالانه خود از 28 دکبر سال 2023 ذکر کرده بودند که رشد سرمایه انسانی عامل کلیدی بلند برداشتن سطح و صفت و ثمره‌ناکی ساحه‌های اجتماعی مخصوصاً معارف و تندرستی، علم و اینوواسیا، اینچنین فعالیت ثمره‌ناک مؤسسه‌های علمی میباشند. بینندگان عزیز، طور ما مشاهده میکنیم پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و هیئت همراهان از شرایط فراهم گردیده در این مؤسسه تعلیمی دیدن کرده ایستادند. بینندگان گرامی، طور اطلاع دارید چون انانه همه ساله 1 سپتامبر با اشتراک پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در یکی از مؤسسه های تعلیمی کشور درس صلح و روز دانش برگزار می گردد. این انانه از سال 2012 این جانب به شکل رسمی گردیده است. با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان هنوز 1 سپتامبر سال 2012 بینای با حشمت مکتب بین المللی پرزیدنتی در شهر دوشنبه افتتاح یافته بود. پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان با مکتب بین المللی پرزیدنتی که با خرج بیش از 80 میلیون سومانی بنیاد یافته برای 1100 نفر خواننده بالای قد پیش بینی شده بود، تشریف آورده آن را مورد بهره برداری قرار داده بودند. این زمان راهبر دولت وارد صنفخانه دیگری از این مؤسسه تعلیمی گردیدند و صحبت خاطرمان خواهند داشت با این طفلکان که در روز اول سال تحصیل وارد این مؤسسه نوی تعلیمی جهت علم آموزی گردیدند. پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان 1 سپتامبر سال 2014 به دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی تشریف آورده بینای نوی 5 آشیانه آن را افتتاح نمودند و در تنتنه‌های روز دانش و درس صلح شرکت ورزیده با نمایندگان سرشمار ساحه‌های علم و معارف جمهوری ملاقات سودمند انجام دادند. یادآور می‌شویم که مکتب نوبنیاد یعنی که مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 که این زمان مورد استفاده قرار گرفت از 4 آشیانه و تهخانه عبارت بوده برای 3500 خواننده در 2 بست پیش بینی گردیده است. مکتب نو از 90 صنفخانه و دیگر انشاءات یاری رسان عبارت می باشد. مورد ذکر است که مسئولان در عرفه سال نوی خوانش با جانبداری از سیاست معارف پرورانه راهبر دولت در تمام شهر و ناحیه‌های کشور بخصوص پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه مؤسسه‌های نوی تعلیمی با شرایط معاصر و جوابگوی طلبات بنیاد و مورد بهره برداری قرار داده می شوند تا نسل امروز و آینده صاحب علم و دانشمند گردد و برای رشد تاجیکستان صاحب استقلال سهمگزار باشند. بینندگان گرامی، این زمان راهبر دولت در این مؤسسه نوبنیاد در یکی از صنفخانه‌های خوانندگان صنف‌های ابتدایی با این طفلکان خوشبخت صحبت کرده ایستاده است. بینندگان عزیز، طور ما مشاهده میکنیم پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و هیئت همراهان از شرایط فراهم گردیده در این مؤسسه تعلیمی دیدن کرده ایستادند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان چون انانه نیک 1 سپتامبر سال 2016 نیز در ولایت ختلان بینای نو خوشطرح دانشگاه دولتی دنغره را که با تجهیزات معاصر مجهز گردیده مطابق به استانداردهای معاصر ساختمانی ساخته شده بود افتتاح نموده در تجلیل روز دانش درس صلح و آغاز سال نو تحصیل اشتراک و سخنرانی نموده بودند. این زمان ما می‌بینیم که راهبر دولت جهت شناسایی با دیگر امکانیت‌های این مؤسسه تعلیمی وارد آشیانه‌های دیگر این مؤسسه تعلیمی می‌شوند و انتظار می‌رود که در اینجا سرور دولت با روند فعالیت برنامه الکترونی دانش که طول 5 سال این جانب در مؤسسه‌های تعلیمی شهر دوشنبه عملی می‌گردند شناس شوند.
1 сентябри соли 2015 дар фазои маорифи кишвар боз як падидаи нав рӯи кор омад ки он бунёди бинои таълимии донишгоҳи давлатии Куло ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ мебошад ки он ҳамчун тӯҳфаи ҷашнии ҳукумати мамлакат ба муносибати 70-солагии ин боргоҳи бузурги илму маърифат ва фарҳанг арзёбӣ карда шуд. бинандагони гиромӣ, дар экранҳои телевизиони шумо саҳни ин муассисаи нави таълимӣ дар навор аст ва шумо мебинед ки ҳайати омӯзгорону устодон ва аҳли маорифи кишвар инҷо нишастанд ва интизори суханронии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба рӯзи дониш ва оғози соли нави таҳсил, яъне дарси сулҳ ҳастанд. рӯзи 1 сентябри соли 2017 дар шаҳри Пекин вохӯрии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи Синхуа ҳамчун ҳайати донишҷӯёни тоҷик ки дар муассисаҳои олии таълимии чин таҳсил доранд баргузор шуд. бинандагони гиромӣ, тавре ки мо мушоҳида мекунем, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз яке аз толорҳои бошукӯҳи ин муассисаи таълимии навбунёд дидан намуда истоданд. дар доираи корҳои ободонӣ ин бино пурра бо системаи гармидиҳӣ пайваст гардида, ҳамзамон дар ҳамаи толорҳои хониш ва симхонаҳо камераҳои назоратӣ насб гардиданд ки раванди таълим пайваста назорат карда мешавад. мавриди зикри хос аст ки бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат, ҷонибдории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва соҳибкорони ватанӣ аз сиёсати созанда ва маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар арафаи рӯзи дониш танҳо дар пойтахти кишвар 6 иншооти муосири соҳаи маориф бо беш аз 11 000 ҷойи нишаст ба истифода дода шуд. бинандагони азиз, тавре мо мушоҳида мекунем пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳайати ҳамроҳон аз шароити фароҳам гардида дар ин муассисаи таълимӣ дидан карда истоданд. қабули барномаи рушди илмҳои дақиқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2005-2008 қадами аввалин ва ҷиддӣ дар роҳи омӯзиши илмҳои бунёдӣ гардид ва барои ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба омӯзиши фанҳои табиию риёзӣ роҳи васеъ кушод. бинандагони гиромӣ, тавре ки мо мушоҳида мекунем, роҳбари давлат барномаи бо рафти амалишавии барномаи эдониш шинос шуда истоданд. барномаи эдониш бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар доираи консепсияи гузариш ба таҳсилоти рақамӣ дар ҷумҳурӣ аз соли 2020 таррезӣ ва мавриди татбиқ қарор дошта, имрӯз 150 муассисаи таълимии ҳудуди пойтахт аз ин таҷрибаи пешқадам истифода мебаранд. муассиса бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯи талаботи меъморию сохтмонӣ бунёд шудааст. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки 1 сентябри соли 2018 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Синои пойтахт парда аз рӯи муҷассамаи Абуалӣ ибни Сино бардошта дар таҷлили рӯзи дониш, дарси сулҳ ва оғози соли нави таҳсил дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино иштирок карданд. ҳамасола дар арафаи соли нави хониш бо ҷонибдории аз сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар бахусус пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе муассисаҳои нави таълимӣ бунёд мешаванд ва ин муассисае ки имрӯз мавриди истифода қарор дода шуд аз ҷумлаи чунин муассисаҳо ҳастанд ки дар самти пешбурди илму маориф ва рушди илму инноватсия дар пойтахти мамлакат заминаи мусоид хоҳад гузошт. 1 сентябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаи Меҳрободи ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 133-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинандагони гиромӣ, айни замон роҳбари давлат бо барномаи эдониш шинос шуда истоданд ва мавриди зикр аст ки ин барнома боис мегардад ки волидон бевосита аз рафти таълими фарзандонашон дар муассисаҳои таълимӣ огоҳ бошанд ва тариқи SMS паёмҳо ба рақамҳои телефони мобилии волидон ҷадвали пешрафти фарзандонашон пайваста пешниҳод мегардад ва онҳо огоҳ мегарданд ки фарзандонашон дар кадом сатҳ таҳсили худро дар муассисаҳои таълимӣ идома медиҳанд ва
این تدبیر جهتی با نظام بین المللی معارف برابر کردن سیستم تعلیمی جمهوری تاجیکستان مورد عمل قرار گرفته است. بینندگان گرامی، یادآور می‌شویم 22 январи سال 2021 اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در موضع شهرک دانشجویان با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی بنای نوی تعلیمی فاکولته اقتصادی و مالیوی دانشگاه ملی تاجیکستان را مورد استفاده قرار دادند. بینندگان گرامی، عین زمان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در اکران تلویزیون این مؤسسه نوار کوتاهی ویدیویی را عاید به امکانیت‌ها و شرایط‌های در مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 19 فراهم گردیده به خوانندگان شناس شده ایستادند. تأسیس کوتای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان نیز یکی از راه‌های هوسمندگردانی دختران و جوانان دهات دوردست مملکت برای ادامه تحصیل در مؤسسه‌های عالی کسبی کشور میباشد. طوری از پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از 28 دکمبر سال 2023 برمی‌آید تنها در 10 سال اخیر 11,000 نفر دختران مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی را با کوتای پرزیدنتی ختم کردند. به خاطر دستگیری و تربیت متخصصان ساحه اجتماعی و اقتصادی هنوز سال 1997 پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در انجمن سیوم اتحادیه‌های زنان سازمان‌های غیر حکومتی زنان جمهوری ضرورت تأسیس کوتای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را تاکید کرده بودند. شروع از سال تحصیل 2005-2006 در برابر دختران پسران بالالیاقت نیز از مناطق دوردست طریق کوتای پرزیدنتی با مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی قبول گشتند. این زمان ما می‌بینیم که رهبر دولت جهت ادامه بازدید از این مؤسسه و اشتراک و سخنرانی در چهاربینی روز دانش و درس صلح و دیگر بنای این مؤسسه تعلیمی گذاشتند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در سخنرانی در جلسه یکم شورای علم معارف و اینوواسیون نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که 15 اپریل سال 2021 در شهر دوشنبه دایر گردید ابراز داشتند که از سالهای 2000 اینجوری ما در سیاست دولتی ساحه‌های علم و معارف را از جمله سمت‌های افضلیت‌ناک اعلان کرده اصلاحات جدی ساحه‌های ذکر شده را آغاز نمودیم. بینندگان گرامی، این زمان ما تالار بر هوای این مؤسسه تعلیمی را که روز دانش و درس صلح باید در اینجا با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برگزار گردد دیده ایستاده ایم و پس از چند لحظه ما شاهد سخنرانی پرمحتوای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در روز دانش و درس صلح سال تحصیلی 2024-2025 خواهیم گردید. با مقصد رشد ساحه معارف حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصاً پرزیدنت محبوب کشور پیوسته چاره‌اندیشی می‌نماید. این زمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مکان برگزاری این چهاربینی متنتن وارد می‌شوند و بخشیده بر روز دانش و درس صلح سخنرانی خواهند نمود. شروع 12 آگوست سال 2014 برای اهل علم تاجیک سنه فراموش نشونده و خاطرمان بود، زیرا در این روز فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تحت رقم 255 مؤسسه دولتی کمیسیون عالی اتستاسیونی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شد که این باز یک قدم استوار در سمت رشد علم و اینوواسیون بود. چون انعنه نیک همساله در تاجیکستان 1 سپتامبر همچون روزی دانش تجلیل گردیده درس صلح با اشتراک پیشوای ملت در یکی از مؤسسه‌های تعلیمی مملکت برگزار می‌گردد. پیشوای ملت 1 سپتامبر سال 2014 ضمن اشتراک و سخنرانی در روز دانش و درس صلح در دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی اثنای افتتاح
بینای 5 آشیانه تعلیمی علاوگی ابراز داشته بودند که تأسیس کمیسیون عالی اتستاسیونی امکان می‌دهد که مشکلات زیادی شهروندان در بابت آماده کردن رساله‌های علمی به زبان دولتی و حمایه آنها در داخل کشور آسان گردیده، همزمان با این احتیاجات اقتصادی کشور با کادرهای معاصر علمی در دایره نظام بین المللی تامین گردانیده شود. این اقدام می‌تواند برای تحکیم استقلالیت علمی مملکت مساعدت نماید. بینندگان گرامی، شما روند برگزاری درس سال و روز دانش را که مستقیما پخش گردیده ایستاده است تماشا دارید. پس از چند لحظه ما شاهد سخنرانی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بخشیده به روز دانش و درس صلح خواهیم گردید. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. حاضرین گرامی، محترم کارمندان ساحه معارف، استادان و آموزگاران، دانشجویان و خوانندگان و حاضرین گرامی، در دوران استقلال دولتی در آغاز سال تحصیل تسجیل نمودن روز دانش و درس صلح در همه زینه‌های تحصیلات نظام معارف کشور با یکی از عنعنه‌های نیک عمومی ملی در تاجیکستان تبدیل یافته است. یکم سپتامبر هر سال صدها هزار کودکان خوشبخت زمان استقلال اولین مراتبه به آستانه مؤسسه‌های تعلیمی قدم می‌گذارند و به آموزش سواد و دانش، آداب و اخلاق و علم و معرفت آغاز می‌نمایند. در این لحظه‌های خاطرمان و فرح‌بخش تمام خوانندگان و دانشجویان، آموزگاران و اهل علم و معارف مملکت بخصوص 250,000 کودکانی را که امروز در فضای استقلال و آزادی، صلح و ثبات کامل و با امید و آرزوهای زیاد به مؤسسه‌های تعلیمی قدم نخستین گذاشتند، صمیمانه تبریک میگویم. ملاقات امروزه ما به افتخار سال نو تحصیل و روز دانش در بنای نوبنیاد مؤسسه تحصیلات عمومی رقم 19 شهر دوشنبه که یکی از کلانترین مؤسسه‌های تعلیمی در پایتخت مملکت به شمار رفته، در آن بهترین شرایط علم و دانش آموزی مهیا کرده شده است برگزار می‌گردد. مکتب مذکور از 4 آشیانه و 75 صنفخانه عبارت بوده، 3,500 نفر خواننده را به تحصیل فرا می‌گیرد. تنها من از صنفخانه‌ها دیدن کردم به مرکز تالار جمعیت‌ها، تالار مثل یک قصر فرهنگ است. تمام چهاربینی‌ها گذرانده میشه.
سیبخانه‌های فنی، لابراتوری، سیبخانه‌های کامپیوتری، عموماً شرایط درجه عالی برای تحصیل، برای آموزگاران و خوانندگان این مؤسسه زیبای زمانوی و پدر و مادران ارجمند را به مناسبت افتتاح آن تبریک گفته برابریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه، صاحبکار وطنی، معماران و مهندسان و ساختمانچیان که این بارگاه علم و معرفت را با صفت بلند بنیاد کردند برای تشبث وطن دوستانه و زحمت صافدلانه‌شان صمیمانه اظهار منتداری می‌نماید. همچنین به آموزگاران و دانشجویان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر دوشنبه از جمله مکتب امروز افتتاح گردیده تاکید می‌سازم که با استفاده از شرایط و امکانیت‌های بهترینی که از جانب دولت و حکومت مملکت برای آنها مهیا کرده شدند با سطح بلند مسئولیت، سواد و معرفت، خوانش نمونوی و آداب و اخلاق باید نمونه عبرت دیگران باشد. زیرا آنها ساکنان پایتخت مملکت می باشند و پایتخت نه فقط مرکز مأموری بلکه آینه ملت کهن‌بنیاد تاجیک و دولت صاحب استقلال ماست. میخواهم مخصوص تاکید نمایم که در ظرف چند روز آخر در شهر دوشنبه 5 مؤسسه تعلیمی که در دایره سیاست بنیادکارانه دولت و حکومت مملکت بنیاد گردیدند و فعالیت آغاز کردند که سهم نظررس در رشد ساحه معارفی مملکت می باشد. قابل ذکر است که طی سالهای 2023 در شهر دوشنبه برای 72,000 نفر خوانندگان مکتب‌های زمانوی دارای شرایط و امکانات‌های بهترین بنیاد و به استفاده داده شدند. بعضا مکتب‌هایی که ما بنیاد کرده ایستادیم اگر مقایسه با سطح دانشگاه و دانشکده‌های زمان پیش مقایسه کنیم از آن بالاتر می‌ایستند. مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه تصمیم گرفتند که تنها در سال جاری برای بیش از 12,000 نفر فرزندان ساکنان پایتخت مؤسسه‌های معاصر تعلیمی بنیاد کرده شرایط تعلیم و تدریس را در پایتخت مملکت به مراتب بهتر گردانند. علاوه بر این حالا در شهر دوشنبه ساختمان باز 24 مؤسسه نوی تعلیمی برای 47,000 نفر خواننده و 55 مؤسسه تا مکتبی برای 11,500 نفر کودک با سرعت ادامه دارد. این رقم ها برای راهبران ولایت و شهر و دیگر شهر و نایاب باید نمونه عبرت باشند. آموزان در این سمت کارا مثل پایتخت مملکت جدی به راه ماند. از 5 مؤسسه تعلیمی که دیروز روز 27 و امروز ما به استفاده دادیم 6 3 تا این از جانب همین مؤسسه که 3,500 میگیم از جانب صاحب کار بنیاد شده. حسابی بودجه نه. مخصوصا در جاده بنیاد مؤسسه‌های تا مکتبی در یک شهر دوشنبه حالا بنیاد 55 مؤسسه تا مکتبی ساختمانش ادامه دارد که در سالهای نزدیک به استفاده داده می شود برای 11,500 نفر کودک. این خیلی ابیامی که پایان‌تر من می‌ایستم که چند قدر
عموما وای دوره ما واسه تا مکتبی در جمله خاطر نشان می نمایم که این همه پیشرفت و آبادی ها و غمخواری در حق نسل‌های نورس ثمره استقلال و آزادی دولت، صلح و آرامی مملکت و عزم و اراده سازنده ساکنان پایتخت باشد. هموطنان عزیز و حاضرین گرامی، چون عنعنه نیک با درس صلح آغاز گردیدن سال تحصیل در همه زینه‌های تحصیلات برای خوانندگان و دانشجویان کشور اهمیتی بسیار مهمی تعلیمی و تربیوی دارد. زیرا تنها در صورت برقرار بودن صلح و ثبات کامل و آرامی و امنیت همه ساحه‌های حیات جامعه و دولت از جمله روند تعلیم و تربیت به طور معتدل ادامه پیدا می‌کند. شخصانی کلاسان با یاد داریم در سالهای جنگ شهروندی، سالهای 90 چی وضعیت داشت ساحه علم و معارف. مکتب در کجا بود، آموزگار در کجا بود، خواننده در کجا بود، همه در وهم جا بودیم. یعنی عملی گردیدن نیت‌های نیک هر یک انسان و نقشه و برنامه‌های سازنده دولت و جامعه فقط در شرایط صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی امکان پذیر می باشد. ولی طوری که مشاهده می گردد وقتهای آخر و خصوصاً 4-5 سال آخر در دنیا برخورد منفعت‌های ابرقدرت‌ها که با مقصد از نو تقسیم کردن جهان در شکل مخالفت‌های سیاسی و نظامی، یراق‌ناک‌شوی با شتاب و جنگ سرد راه اندازی گردیده است، روز به روز شدت گرفته ایستاده است. تنها در نوار غزه فلسطین طی مدت کمتر از 1 سال بیش از 45,000 آدمان کشته شدند که زیاده از 17,000 آنها را کودکان، یعنی آنهایی که هزاران امید و آرزو داشتند و باید درس می‌خواندند و علم و دانش و کسب و هنر می‌آموختند و به حیات مستقلانه آماده می‌شدند تشکیل می‌دهند. 45,000. امروز ما و شما از رسانه‌های خبری آگاهیم که در دیگر نقطه‌های درگیری عالم نیز هزاران نفر آدمان بیگناه قربان منفعت‌ها و بازی‌های گیاسیاسی کشورهای ابرقدرت شده ایستادند. در این روند اوج اسلام ستیزی و مسلمان بدبینی و تفریق اندازی میان دین و مذهب‌ها به عامل دیگری خطرزا تبدیل یافتند، باعث تشویش و نگرانی جدی جامعه بشری گردیده است. این وضعیت در حال ادامه دارد که ساکنان سیاره از تأثیر تغییریابی با صورت اقلیم، گرمشوی بی‌سابقه هوا و عاقبت‌های ناگوار آن، کم‌آبی و خشکسالی، آفت‌های طبیعی، نرسیدن مواد غذایی، بالاروی نرخ مال و محصولات و پهن‌شوی بیماری‌های سرایتی اذیت می‌کشند. کار حتی به جای رسیده است که امروزها بعضی سیاستمداران و دایره‌های کارشناسی درباره احتمال سر زدن جنگ هسته‌ای سخن می‌رانند. در چنین شرایطی که تاریخ انسانیت به دوره نهایت حساس و پیشگویی نشونده رسیده است، برای جامعه بشری تحملگرایی، سعی و تلاش به خاطر حفظ صلح در سیاره، گفتگوی تمدن‌ها و گسترش همکاری میان دولت‌ها و خلق‌ها و خاطر همزیستی آسایشته مردمان عالم اهمیت اولین درجه پیدا کرده است. مردم تاجیکستان که سالهای 90 عصر گذشته دهشت و فاجعه‌های جنگ تأمینی شهروندی را از سر گذرانیدند،
خوب می‌دانند که صلح و ثبات و امنیت و آرامی برای هر یک شخص و هر یک عائله چقدر منزلت و ارزش و اهمیت دارد. آثار این جنگ پرفاجعه در اقتصادیات و اجتماعیات مملکت تا به حال بر علا احساس و مشاهده می‌گردد. نورسان و جوانان ما باید دانند که بیش از 150,000 هلاک شدگان، 55,000 کودکان یتیم مانده، قریب 1.5 میلیون گریزهای اجباری، صدها هزار منزل اقامتی، مکتب‌ها و دیگر انشاءات اجتماعی و سوخته و خراب گردیده، ترک وطن کردن صدها هزار متخصصان، عالمان و دانشمندان، از جمله آموزگاران صاحب تجربه، نتیجه های خراب آور جنگ تحمیلی شهروندی می باشد. اینچنین صدها میلیارد سامانه خسارات مادی و دهشتناکتر از همه ضربه جانکاه معنوی بر روح و روان مردم مملکت ضرر جنگ تحمیلی شهروندی است که از ناآگاهی سیاسی مردم و سوء استفاده از جاده‌روی در دین و اعتقاد به سر دولت جوان تاجیکان آمده بود. بنابراین هر یکی ما وظیفه داریم که صلح و آرامی، ثبات سیاسی و وحدت ملی به قیمت جان ده‌ها هزار هموطنانمان به دست آمده را حفظ و احتیاط کنیم و در شرایط بی‌ثبات جهان برای حمایت استقلال و آزادی دولت و وطن محبوبمان همیشه کوشش و تلاش نماییم. ما باید بر ضد تهدید و خطرهای معاصر، تروریسم و اکستریمیسم، رادیکالیسم و خرافات و تعصب دینی، قاچاق مواد مخدر، جنایت‌های کیبری و دیگر جنایتکاری‌های متشکل فراملی، اینچنین افراطی شوی جامعه مبارزه بریم. محض به همین خاطر ما 3 قانون ملی درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم، درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند و تربیت وطن دوستی شهروندان را قبول کردیم که مردممان را از خوف و خطرهای زمان معاصر ایمن نگاه داریم تا آنها دیگر باره به دام فریب خائنان وطن و ملت گرفتار نشوند. بنابراین میتوان گفت که قانون‌های ذکر شده نه فقط جنبه اجتماعی و اقتصادی بلکه اهمیت سیاسی و امنیتی نیز دارد، زیرا آنها پیش از همه به حمایت منفعت‌های مردم کم‌بضاعت روانه گردیده و وسیله مهمی تامین نمودن امنیت دولت و آرامی جامعه میباشد. دولت برای امنیت ملت، امنیت دولت خود تمام شرایط و امکانیت‌ها را سفربر کردن حقوق دارد. ما دیده ایستادیم امروز دولت‌ها را دیده ایستادیم، دنیا را دیده ایستادیم. حاضرین گرامی، از آغاز دوران صاحب استقلالی تا امروز مسائل مکتب و معارف و آموزگار خواننده تحت توجه و همکاری اولین درجه حکومت مملکت قرار داشته، روند اصلاحات ساحه معارف و تجدید و نوسازی در همه سمت‌های آن با مرام ادامه دارد. تا امروز با مقصد به تنظیم در آوردن فعالیت ساحه صدها سند معیاری حقوقی
قبول گردیده عملی شده ایستادند. در زمان صاحب استقلالی مبلغ‌زاری ساحه معارف سال به سال زیاد کرده شده، وضع ساحه و کارمندان مؤسسه‌های تعلیمی منتظم بهتر گردیده ایستاده است. در این دوره علاوه به خراجات از بودجه دولت در ساحه معارف 30 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ بیش از 3.5 میلیارد سومانی عملی گردیده. حالا باز 11 لایحه دیگر در حجم 4.6 میلیارد سومانی تطبیق شده ایستاده است. این غیر بودجه، غیری که مبلغ‌ها از بودجه جدا کرده میشه. اگر سال 2000 به ساحه معارف همگی 42 میلیون سومانی جدا شده باشد، این نشان دهنده در سال 2005 به 253 میلیون، سال 2010 به زیاده از 1 میلیارد، سال 2015 به 2.5 میلیارد، سال 2020 به 5.5 میلیارد و در سال 2024 به 8 میلیارد و 231 میلیون سومانی رسانیده شد که 5.7% مجموع محصولات داخلی و 18.9% خراجات عمومی بودجه دولتی را تشکیل می‌دهد. طی سالهای صاحب استقلالی مزد مهنت کارمندان ساحه معارف 21 مراتب بلند برداشته شد. از 1 ایول سال جاری معاش کارمندان ساحه باز به اندازه 40% زیاد گردید. یعنی معاش آنها تا امروز قریب 8 برابر زیاد گردید. اگر مقایسه کنیم با شرایط زمان و دیگر حالا کم است. همه وابسته است به رشد اقتصادیات دولت. همه وابسته است به تنظیم آرامی صلح و ثبات کامل. ما خوب درک میکنیم که مبلغ‌زاری به نیروی انسانی و پیش از همه به تعلیم و تربیت نورسان و جوانان مملکت بهترین و ثمره بخشترین سرمایه‌گذاری میباشد. در دوره صاحب استقلالی از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌زاری در کشور ساختمان و از نوسازی 3648 بینای مؤسسه تعلیمی برای 1,600,000 خواننده انجام داده شد. در نتیجه قسم زیادی مکتب‌های از زمان گذشته باقی مانده و طلبات امروزه جوابگو گردانیده و مکتب‌های زمانه‌ای تبدیل داده شدند. مکتب‌های نوبنیاد با بهترین شرایط و امکانیت‌ها تامین گردیدند و این کار حالا با مرام پیش رفته ایستاده است. سال جاری ساختمان و از نوسازی 370 بینای مؤسسه تعلیمی برای بیش از 150,000 خواننده ادامه دارد. تنها در 6 ماه سال جاری در مملکت 37 بینای مؤسسه تعلیمی برای 15,000 خواننده ساخته به استفاده داده شده. ساختمان 200 بینای مؤسسه تعلیمی برای بیش از 60,000 خواننده با مرام جریان دارد که تا آخر سال روان مورد استفاده قرار داده میشود. اما کارهای تا امروز عملی گردیده با در نظر داشت افزایش با سرعت اهالی حالا هم قانع کننده نیستند و ما را ضرور است که کار را در این سمت باز هم وسعت بخشیم. علاوه بر این هنوز در کشور 314 بینای مؤسسه تعلیمی در حالت صدمه‌ای قرار داشته. 378 بینای مؤسسه تعلیمی به تعمیر اساسی نیاز دارد و در 50 مؤسسه تحصیلات عمومی خوانندگان در 3 بست تعلیم می‌گیرند. بنابراین ضرور است که از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت‌ها، شهر نایه‌ها و وزارت معارف و علم جهت تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی برطرف کردن مسئله و مشکلات در این سمت جای داشته تدبیرهای مشخص و فوری اندیشیده شوند. باید گفت که در زمان صاحب استقلالی در قلمرو کشور از جمله در مؤسسه‌های تعلیمی یعنی برای نورسان و جوانان بیش از 11,000 انشاءات ورزش
بنیاد کرده شد. ولی طبق مشاهده ها نگاه بین و استفاده ثمراناک آنها قانع کننده نیست. از این رو رئیسان ولایت ها، شهر و ناحیه ها، ساختارهای مرکزی و محلی کمیته کار با جوانان و ورزش باید به این مسئله توجه جدی دائمی ظاهر نماید. محترم اهل معارف، با در نظر داشت آن که زینه تحصیلات تا مکتبی برای تشکل قابلیت ذهنی کودکان مرحله خیلی مهم به حساب می رود، ما به بنیاد مؤسسه‌های تا مکتبی اعتبار اولین درجه و دائمی داده استفاده ایم. شماره این مؤسسه سال جاری به 720 رسیده، در آنها زیاده از 105,000 نفر کودکان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند. از این شماره 169 مؤسسه و 33,000 کودکان تنها به شهر دوشنبه راست می آید. قریب در بسیار شهر ناحیه‌ها عموماً مؤسسه تا مکتبی وجود ندارد. ولی این زیرا فراگیری کودکان در مقیاس کشور همگی 22% را تشکیل می‌دهد. با مقصد فراگیری بیشتر کودکان با مؤسسه‌های تا مکتبی، برنامه رشد تحصیلات تا مکتبی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2025 قبول گردیده است که از آغاز تطبیق آن قریب 4 سال گذشت. اما تحلیل‌ها نشان می‌دهند که عملی شوی بخش‌های به مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها داخل داشته باعث نگرانی می‌باشد. طبق این برنامه باید هر سال در کشور از حساب مبلغ‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر و ناحیه‌ها و بخش خصوصی بیش از 100 مؤسسه تا مکتبی ساخته به استفاده داده شود. ولی تا امروز از 68 شهر و ناحیه همگی در 34 شهر و ناحیه 82 مؤسسه تا مکتبی ساخته شده است. به طور ضروری مبلغداری نگردیدن برنامه سبب اساسی چنین وضع می باشد. محترم رئیسان ولایت و شهر و ناحیه‌های مملکت، از این لحاظ رهبران ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها را ضرور است که ضمن پیشبرد کارها به استقبال جشن 35مین سالگرد استقلال دولتی در مسئله بنیاد مؤسسه‌های تا مکتبی مسئولیت بیشتر ظاهر نموده ساختمان این گونه مؤسسه‌ها را تیزانند. در برابر این افزایش اهالی نیز مسئولی را وادار می‌سازد که ساختمان مؤسسه‌های تا مکتبی و تأسیس شکل‌های الترناتیوی فراگیری و زینه تحصیلات تا مکتبی را وسعت بخشیده طلبات استراتژی ملی رشد معارف در جمهوری تاجیکستان را برای دوره تا سال 2030 در خصوص تا این دوره و 50% رسانیدن فراگیری و تحصیلات تا مکتبی اجرا نماید. ضرور است که اجرای نقشه با جلب امکانیت‌های بودجه محلی صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه، فعالان و اهالی نیز تامین کرده شد. کمیته ساختمان و معماری لایحه مؤسسه‌های تا مکتبی را بخصوص برای دهه و محله‌های اهالی نشین با در نظر داشت شرایط و شماره اهالی تهیه و به ساختارهای مربوطه پیشنهاد نماید. لایحه بعضاً هر یک محل اهالی نشین ما باید داشته باشیم. حتما نگاه کرده به شماره اهالی، شماره کودکان به حساب میانه یک عائله تاجیکستان در 65 نفر زندگی میکنه. شرط نیست گرماز در محلهایی که 100 خواجگی است به همون نگاه کرده لایحه کرده باید داده مونه. به نزدیکی من سفر داشتم سال گذشته، کلخاز کمونیسمی سابق ناحیه کلخازآباد
اپام رو خواهگیری رفتم و سالایی که مکتبخوان کورسال بودم میرفتم همین یک باغچه کودکانه یا مؤسسه تا مکتبی از راه اون طرف در نزد خانهشون بود کالخوز بنیاد کردگی بود برای 50 نفر کودک گوش کنید اگر رفتگی خردسالی من وای باشد 70 سال زیاد شده است من به نزدیکی رفتم نگاه کردم تا حاصل همین مؤسسه تا مکتبی تعبیر و تعمیر آزاده نگاه کردن کار و فعالیت کرده ساده است همه چی وابسته به رهبر است همه زین آن از مؤسسه تعلیمی سر کرد در هر یک کار در هر یک وظیفه ذوق داشتم مونده ذوق پیش از همه در این وطن در این سرزمین اجدادی شخصی که ذوق به زندگی ذوق به وطنداری ذوق حس ملی تاجیکیت ندارد یا که صاحب وطنی ندارد من نمیدانم چگونه زندگی میکند چگونه عمر رو به سر میبرد با مقصد فراگیری بیشتر کودکان به تعلیم و تربیت تا مکتبی دسترسی به تحصیلات باصفت تامین شریکی دولت و بخش خصوصی با قرار حکومت مملکت برنامه رشد مؤسسه‌های تا مکتبی و تحصیلات عمومی خصوصی برای سالهای 2022-2027 تصدیق گردیده است. طبق این برنامه در کشور بنیاد 264 مؤسسه تا مکتبی خصوصی پیشبینی شده است. بنابراین وزارت معارف و علم رهبران ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها را ضرور است که با جلب صاحبکاران دیگر شخصان احسانکار و پدر و مادران جهت اجرای برنامه ذکر شده تدبیرهای عملی انجام شود. همچنین با ساختار و مقامات داخلدار دستور داده می شود که دایر به تأسیس شبکه علاهده تلویزیونی تعلیمی زبانهای خارجی مخصوصا برای کودکان چاره‌جویی نماید. حتما یک برنامه داشته باشید شما در خارج ها دیدگی هستین یاد گرفتم اون کار زبان آموزی با رسم است با هر گونه چیزی که کودک نظم می‌بیند و چشمش وای می‌کند به خاطر زبان یاد گرفتن نه به خاطر همون بازیچه وای چی است نگاه کرد ای گپ میزند از یک جا به یک جا کلمات رو درست تلفظ کردن دیگر تیز کودک یعنی از ما متخصصان وابستگی دارد چگونه ما راه دیگر وجود ندارد راه دیگر وجود ندارد ما حتما اینم میخواهیم نمیخواهیم حتما کردن آماده و بدید امروز کسی زبان نمیداند از فرودگاه تاجیکستان بیرون رفته نمیتواند از راه آن چیکار میکند تمام تکنولوژی که دنیا دا اختراع شده ایستاده است به کدام زبان است چگونه اداره میکنی حاضرین گرامی زینه تحصیلات میانه اساسی که تحصیل در صفحه 5 تا 9 را در بر میگیرد یکی از مرحله‌های مهمترین در نظام تحصیلات کشور میباشد امروز در زیاده از 4000 مؤسسه تعلیمی کشور 2,280,000 نفر خوانندگان به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند که نسبت به سال تحصیل 1991 92 800 مکتب و 1,000,000 خواننده زیاد می باشد. اگر سال جاری 130,000 نفر صنف 11 را ختم کرده باشد 250,000 به صنف یکم قبول شده است یعنی باید ما به حساب میانه هر سال 380 مؤسسه تعلیمی بنیاد کرده به اسفالت 380 در کشور سال تحصیل 91 و 92 3229 مکتب با فراگیری 1,325,000
خواننده فعالیت داشت. این روز بیش از 4000 مکتب و 2,280,000 نفر خواننده داریم. خودتان مقایسه کنید. 130,000 ختم کرده است مکتب ها را. 250,000 صنف یک رفته است. 140,000 دیگر جای نمیرسد. قریب 150-160 مؤسسه دیگر در کن. در زمان صاحب استقلالی ما در برابر بنیاد مؤسسه‌های نوی تعلیمی بیش از 1,000 مکتب موجوده را از نوسازی کردیم. مکتب‌های باقی مانده را تعمیر و ترمیم کرده در آنها تمام شرایط ضروری زمانوی را مهیا ساختیم و حالا این روند را ادامه داده ایستادیم، یعنی پورا به اتمام نرسیده است. علاوه بر این امروز در کشور 163 مؤسسه تیپی نو از جمله 79 گیمنازیا و 84 لیسه فعالیت دارد که همه آنها مؤسسه‌های در زمان صاحب استقلالی بنیاد شده میباشند. با قرار حکومت مملکت هنوز 3 مارس سال 2006 کنسپسیون ملی تربیت در جمهوری تاجیکستان به تصویب رسیده بود که در ظرف 18 سال گذشته وظیفه‌های خود را اساساً اجرا کرد. امروز با در نظر داشت تغییریابی فضای سیاسی و اجتماعی جهان و بیدار نمودن و تقویت بخشیدن حس ملی، خودشناسی و خودآگاهی، وطن دوستی و وطن پرستی و افتخار وطنداری در ذهن و شعور کودکان و نورسان و جوانان ضرورت وارد نمودن تغییرات به کنسپسیون مذکور و مکمل نمودن آن به میان آمده است. وزارت معارف و علم، اکادمی ملی علم‌ها، کمیته‌های عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی، کار با جوانان و ورزش، کار با زنان و عائله، دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم، مرکزهای تحقیقات استراتژی، اسلام شناسی و اتفاق نویسندگان سند مذکور را در مدت 6 ماه در تحریر نو تهیه کرده به حکومت مملکت پیشنهاد نمود. در شرایط جهانی شوی به طور جدی بلند برداشتن صفت تحصیلات یکی از مسائل اساسی در سمت تعلیم و تربیت محسوب می شود. از این لحاظ این مسئله زیر توجه و نظارت دائمی حکومت مملکت قرار دارد. با مسئله بلند برداشتن صفت تحصیلات 20 مارس سال 2024 برنامه جاری نمودن تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمونیکاسیونی در مؤسسه‌های تحصیلات عمومی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2024 و 2028 قبول کرد. همچنین سال 2022 کنسپسیون گزارش به تحصیلات رقمی در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2042 تصویب کرده شد. سالهای آخر در سمت رقمی کنانی ساحه کارهای معین انجام داده شدند ولی به طلبات جایگزین نیستند. یعنی امروز ساحه معارف و علم کشور از سطح رشد رقمی کنانی جهانی قفا مانده است. وزارت معارف و علم در همکاری با مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی تطبیق تکنولوژی‌های رقمی، تهیه برنامه‌های معاصر تعلیمی، بلند برداشتن سطح صلاحیت‌ناکی آموزگاران در سمت تکنولوژی‌های زمانوی، یعنی عملی سازی پوره هدف‌های کنسپسیون ذکر شده را تأمین نمود. اینچنین به جلب آموزگاران صاحب تجربه و دارای قابلیت بلند آموزگاری اهمیت جدی داده مشکلات نارسایی آموزگاران و غیر تخصص کار کردن آنها را در سمت تکنولوژی اطلاعاتی در مدت 2 سال برطرف سازد. برابران مؤسسه‌های تحصیلات عالی رویه آموزگاری سپارش داده می شود که جهت تربیت آموزگاران به طلبات زمانه جوابگوی تمام شرایط ضروری را فراهم آورند. همچنین ضرور است که مؤسسه‌های ذکر شده هر 5 سال از اکریدیتاسیا و آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی هر 3 سال
از اتستاسیا گذرانده شود. برای رسیدن به هدف بهتر نمودن صفت تحصیلات در نوبت اول بلند برداشتن سطح کسبیت کادرهای آموزگاری، کتاب‌های درسی مطابق به طلبات معیاری، اینچنین تأمینات با امکانیت‌های تعلیمی و متدی از جمله تجهیزات آزمایشگاهی، تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمونیکاسیونی و منتظم گذشتن از کورس‌های تکمیل اختصاص و بازآموزی ضرور است. استادان و آموزگاران محترم و دانشجویان و خوانندگان عزیز، تعلیم در زمینه تحصیلات میانه عمومی مرحله نهایی و مهم برای هر یک فرد جوان کشور هم پسران و هم دختران میباشد. ولی تحلیل مشاهده های چند سال آخر نشان میدهند که هم جوانان و هم استادان و پدر و مادران برای تحصیل در این زمینه مهم تعلیم چندان هوسمندی ظاهر نمی کنند. طبق معلومات آماری از 170,000 نفر خوانندگان سال 2023 صنف نهم را ختم کردند، 114,000 نفر تحصیل را در صنف 10 ادامه دادند، 12,000 نفر به لیسه‌های کسبی تکنیکی و کالج ها داخل شدند و 44,000 نفر باقی مانده تحصیل را یگان مؤسسه تعلیمی و کسبی ادامه ندادند. در یگان مؤسسه تعلیمی از تحلیل برمیاد که این مشکلی یعنی خواهش ادامه تحصیل را نداشتن جوانان اگر از یک طرف دخالت پدر و مادران به تقدیر میانبرده فرزندان و خصوص دختران باشد، از جانب دیگر ناکفایه بودن کارهای فرماندهی در مسئله انتخاب با شعورانه کسب می باشد. بنابراین دستور داده شد که به سندهای قانونگذاری تغییر و علاوه ها وارد کرده من بعد جریان ادامه تحصیل در زمینه تحصیلات میانه عمومی زیر نظارت قطعی قرار داده شود. در اساس مقررات قانونگذاری اکنون همه ختم کنندگان زمینه تحصیلات میانه اساسی بعد ختم صنف 9 وظیفه دارند که در حالت اختیاراً ادامه ندادن تحصیل در زمینه تحصیلات میانه عمومی باید حتماً تحصیلات خود را در مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی یا میانه کسبی یعنی لیسه‌های کسبی تکنیکی و کالج ها ادامه دهند و صاحب کسب شوند. یعنی بعد ختم صنف 9 حتما باید خوانند. من به پدر و مادران عزیز مراجعت کرده و یک مسئله مهم را خاطرشان می نمایم. ما باید خوب درک نماییم که فرزندان نزد ما امانتند. آنها آینده ما و شما و صاحبان فردای دولت و ملت می باشند. ما نباید با دستان خود آینده خودمان را برباد دهیم. به امانت خویش خیانت کنیم و فرزندان خود را دیده دانسته بدبخت سازیم. دیگر اینکه ما و شما در این دنیا ابدی نیستیم. فرزندان و نبیره و ابیره هایمان هستند که راه ما و شما را ادامه میدهند و نام ما و شما را زنده نگاه می‌دارند. ما باید فرزندانمان را چی پسر چی دختر خوانانیم، علم و دانش، کسب و هنر و آداب و اخلاق آموزانیم، زبان آموزانیم،
از استفاده تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر برخوردار سازیم. با زندگی مستقلانه همه طرفه آماده نماییم. آنها را همچون شخصیت‌های خودشناس و خودآگاه، مسئولیت شناس و وطن پرور و زحمت دوست به کمال رساند. پدر و مادران عزیز، در یاد داشته باشید که برابری به شوهر دادن دختر و عائله دار کردن پسر مسئولیت آنها در نزد فرزند به آخر نمی رسد. بسیار پدر و مادرها همین است. بیا فیلم برارم دختر مامی یگان وای نشده تیز شوهرت سمیتیمون جانم خلاص بشم بعد استراحت میکن. نه، تو نفسی واپسی در اینجا هست، همین در دنیا که هستی دیگر هیچ جا نمیروی، با اون نبیردار میشوی، ابیردار میشوی، چبیردار میشوی. تا اونا را کلان کردن و خواهی نخواهی در فکرش هستی، در پهلویش هستی، در غمش هستی، در زندگیش هستی، در تربیتش. ما و شما تا روزی که در قید حیات هستیم شریک تقدیر فرزندان مانده باشیم. کی از فرزندان دست میکشد؟ پس بیایید با فرزندان پیش از همه به دخترانمان علم و دانش و کسب و هنر آموزانیم تا اینکه آنها در زندگی آینده خود در زمانه پیشرفت علم، تکنیک و تکنولوژی‌های معاصر و عصر ذهن صنعی اذیت نکشند و بار دوش پدر و مادر نشوند. هنگام سفرهای کاری و بازدید از کارخانه‌های دوزندگی مشاهده می‌کنند که اکثر کارگران زنان میان سال و کلان سال هستند، جوانان نیست. وقتی میپرسند که برای چی در وقتش نخواندید که صاحب علم و دانش کسب و هنر شوید، جواب میدهند که شرایط و امکانیت نداشت. یعنی امروز آنها هرچند که صاحب معلومات و کسب و متخصص نیستند، برای پیش بردن روزگار زندگی خود کار کرده ایستادند. وقتش نخواندند، شرایط نبود. لیکن حالا زندگی مجبور میکنه، روزگار عائله داری مجبور میکنه در خانه نشیند، یک هنر داشته باشد، رود کار کند، فرزنداش تربیت کند، خوراند، پوشاند. آنهایی که از امروز به تربیت مشغول میشوند امروز و فرزندان را تربیت میکنند، صاحب کسب، صاحب علم، دانش، زبان آموز دیگر هیچگاه محتاج نمیشود. هیچگاه فرزند به پدر و مادر چوگم اذیت نمیدهد، اما روزا بگه ابوزه نمیشود. برعکس پدر و مادر خود را در کلان سالی عزت احترام میکند و کمک میرساند، نه برعکس. میبخشید بی سواد مان چی میشود؟ در کجا میماند؟ محتاج در خدی کوچه. خب بعدا تاجیکی هم میگوید، تاجیکی هم یک چیز دیگر هم هست، من دقل میشود و میگوید که در شریعتی که بعد جمره او را کی میکشد بعد یکی ما از دنیا گذاشتیم، وقتی وای گدا شد و تلبنده شد و در کوچه ماند و خارزار شد و خانه و در نیست، نان نیست، دیگر نیست، کی؟ پدر و مادر در وقت تربیت نکرد، شرایط مهیا نکرد، نخواند. من امروز میبینم در خود همین تاجیکستان دیروز مکافات‌های دولتی سپاریدم، در نیروگاه برقی راغون متخصص رهبری میکند، دانشگاه تکنیکی به نام آسیمیر ختم کرده است. 6000 کارمند ساختمانچی ها در رهبر تشکیلاتچی یک چند زبان خارجی را به درجه اعلا میداند.
من گفتم خودت گپ زن با هم 200 نفری که در همون تالار بودن چند معاش میگیری؟ 45,000. 45,000 در یک ماه در خود تاجیکستان. اونایی که متخصص هستن، اونایی که سطح سوادناکی بلند دارن، زندگیشون رو پیش میبرن. یعنی سواد، کسب، هنر هیچ کار رو وزمینه نکرده است. اما چیکار میکنیم؟ بی سواد ماند میره در خطار تروریست ها و اکستریمیست ها با نام در ناخنک پرچم ملت تاجیک بلند میبردارد در خارج کشور. من تاجیکم. چی پدر و مادر نداشتم؟ تربیه نکردند. من حتی کمیسیون حکومت های دیروز در جلسه حکومت که خانه با خانه وای کنیتان که شرایط زندگی فرزندان را درست کنند، شرایط خورد و خوراک صفتی خورد و خوراک فرزندان را درست کنند، سر لباس های مکتبی گیرند، رابرای ولایت شهر نایا جماعت ها صاحبکار سپارش های کلامی که آیلای کم بیزاعت است، معیوبا است، یتیم ها است، دیگر است، سر لباس های مکتبی، اسباب و انجام خانیش، دیگر شرایط های تحصیل و تدریس کمک رسانند. دستگیری کنیم. هر چقدر که ملت سطح معرفت ناکی بلند داشته باشد، یعنی سواد ناکی، همه قدر کشور هرچه زودتر رشد میکند، ترقی میکند، آباد میشود. من چند بار در برآمدها گفتم مسجد هم شکم سیر میره. این مسجد گرسنه ها نمیروند اونجا. برای همین ما در قانون ها تغییراتی وکر کسی که مانع میشه در نزد قانون جواب میگه. و بینید حاضر ما ذهن صنعی تکنولوژی در دنیا اینقدر پیشرفته است که دیگر در بسیار دولت‌های پیشرفته شماره بیکاران از جهت پیشرفت تکنولوژی و تکنیک و درک کوچه مانده ایستاده. اما در کجا قرار داریم؟ با همین طرز کار، با همین طرز لباس پوشی و دیگر دولت بنیاد کرده میتونه؟ چی اختراع کردیم؟ خیلی عالمای ما، خیلی دانشمندای ما کی تربیه میکند؟ پیش از همه پدر و مادر، بعداً آموزگار، جامعه. حالا که همه شرایط و امکانیات ها مهیا شدند، پدر و مادران باید فرزندان خود را خواند. من دیروز کارخانه سابق کارخانه ناپذیر شهر دوشنبه را با تجدید پررش به استفاده دادیم. بعد رفته اشاره کردن تکنولوژی از همه پیش قدم ترین. بعد تنگ جناب یاری یک متخصص آوردیم از اروپا، همون خواننده ایستاده است 50 نفر رو. من گفتم دعوت نمیاد. میاد یک دخترک تاجیک جوان حالی فرزند ندارد، نه خانه‌دار شده است. دختری تاجیک از شهر کلاب. چقدر از خارجی آوردی؟ نه شهر کلاب خارجی نیست. گفتن نه جناب یالی این کس در آلمان کار میکند، در همونجا خوانده است، در آلمان کار میکند. این تکنولوژی در آلمان یکی از جاهای نمایان در تمام آزمون‌های بین‌المللی این اشتراک میکنند از نام دولت آلمان. احسن. صحبت کردم گفت جناب یاری من اول مکتبی خودی دانشگاه شهر کلاب با نام رودکی را ختم کردم. بعد رفتم مادر دارم، پدر و مادرم اجازه دادن خواندم، در اونجا کورس سیم هستم، تمامی آزمونات من اشتراک میکنم. اینجا آمدم موضوع تکنولوژی را و دخترای تاجیک بانوهای تاجیک وای کرده ایستاده است. من گفتم تربیه نمیکنی؟ گفت 3-4 نفر از بین اینا میگیرم میبرم
کمک میکنن که خوانند و کنن کسب خوب است. دختری تاجیک من پایانتر ایستاده میگذارم هستند، ما نمیگوییم نیستند. امروز نسبت به سالهای پیش خیلی 41,000 اونا در یک جا تحصیل کردن، اما خیلی در دانشگاه و دانشگاه عالی 40 دولت دنیا تحصیل کرده ایستادن. لیکن این کم است، کم. سطحی فناتیزم هم جامعه داشت. انا خطر این است. لباس پوشی بیگانه را میگویم من. حتی بعضا جوانا بعضا وای نمیدونه باباش کیست. برای اثر بیزوال بابا جان غفور تاجیکان هر یک عائله تقسیم کردن که خوانند دانند اقلا گذشته خودشان دانند. ما باید این کارها را همچنین با آن خاطر انجام دهیم که فرزندانمان آینده در زندگی محتاج و سرگردان نشوند، فریفته عقیده‌های خرابکارانه و وعده‌های دروغ و غرضناک گروه‌های ارتجاعی نگردند. اقلا فرزندان خودشان را درست تعلیم و تربیت داده توانند. اگر هیچ نوجوان سواد داشته باشد فرزند خودش را تربیت میکند یا نه؟ میکند. بار دیگر تاکید میسازم که تنها سواد و معرفت و علم و دانش انسان را از همه بدبختی و ناکامیان نجات میبخشد. بنابراین فرزندان را از علم و معرف دور نسازید. در رابطه با این تاکید مینمایم که در نتیجه مناسبت رویکی و تقدیر آینده نورسان و جوانان سهلنگاری و بی‌طرفی از جانب بعضی رهبران مؤسسات تعلیمی اینچنین پدر و مادران و اهل جامعه فرزندان ما به دام سازمان‌های افراطی و تروریستی گرفتار می‌شوند و آینده خود را برباد می‌دهند. رویکی کردیم، فریب دادیم، همه آمدیم و رفتیم برای یک معاش دیگر کی را فریب میدیم؟ خودمون. فرزندان ما فریب میدیم، نبیره‌های ما فریب میدیم. ذوق نداری با کسب و هنر، با وظیفه منصب اشغال کرده خوبش نکن. لیکن انسانی که کسب دارد، هنر دارد، در یگان دنیا، در یگان دولت خوار و زار نمی شود، پیش کسی محتاج نمی گردد. از این رو ما با قانونگذاری تغییرات وارد کرده جوابگاری را نسبت به شخصانی که مانع تحصیل فرزندان میشوند پرزور کردیم. در دوام برای معلومات همه دانید برای چی من این گپا را کرده ایستادم. در دوام 5.5 سال آخر یعنی سالهای 2019 2023 و نیم ساله اولی سال 2024 در مقیاس کشور از جانب نابالغان و جوانان یا با اشتراک آنها قریب 28,000 جنایت صادر گردیده است. یعنی به حساب میانه بیش از 5,000 جنایت در یک سال صادر شده است. از این شماره 4,018 نفر را نابالغان از 23,814 نفر را جوانان تشکیل می‌دهند. از شماره عمومی شخصان جنایت صادر کرده 1,000 نفر خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و 183 نفر دانشجویان میباشند. علاوه بر این سالهای آخر حالتهای افراطی شوی خوانندگان و دانشجویان و پیوستن آنها به حرکت و گروه‌هایی که افراطی و تروریستی اعلان شدند زیاد شده ایستاده است. من حادثه‌ای که آخران شده ایستاده است هر جا چه نام و مرتبه ملت تاجی را بلند برداشتند. چی شدند؟ مرده رفتند. کی به یاد میارد؟ کی قهرمان میدهد؟
کی رحمت میگوید؟ کی؟ با در نظر داشت حالتهای بیان گردیده ضرور است که به مسئله تربیت نورسان و جوانان ترغیب و تشویق فعالانه و گسترده طرز حیات سالم، تربیت انسان دوستی و وطن دوستی و بلند برداشتن معرفت حقوق جوانان و جلب آنها به ورزش در نوبت اول از جانب پدر و مادران، یعنی در محیط عائله به تربیت فرزندان اعتبار اولین درجه و دائمی داده شود. دو روز پیش در تاجیکستان اولین مراتبه در تحقیق انسانیت تاریخ تاجیکستان اولین مراتبه چمپیونات جهان آید به گشتینگیری ملی تاجیکی برگزار کردید. نوروز هم نوروز بین المللی گشت و گشتینگیری ملی هم برابر نوروز جهانی شد. و بینتان و بینید در اینجا من حضور داشتم ورزشگران ما خیلی بگیم کسب هنر دیگر اونایی که به ورزش ذوق دارند مشق تمرین کردن آمادگی دیدن هم پرچم ملتی تاجیک را بلند برداشتن هم صاحب مبلغ شدن جای یکم 20,000 دلار 200,000 تومان در بند 5 دقیقه مدال جهانی شدن. دختره که ما شاهدان برآمد کردن خیلی اصلا گفتن دکار من میبینم در تمام چهاربینا با مرتا گوشتین میگیرن گوشتین خیلی خوب میگیرن شاید خسته شده بود چون که تا این درجه برای در یک روز 3-4 مراتبه ای کرده بعد برآمدن لیکن به هر حال جای دوم گرفتن 10,000 دلار 100,000 تومان من زندگیش پیش میبرد. اونایی که در عرصه بین المللی از جانب رهبر دولت از جانب رئیس شهر دوشنبه رئیس مجلس ملی خانه توفیق کردن مبلغ گرفتن زندگیش پیش میبرد. اونایی که در کوچه میگردن فقط تعریفی دیگران را میکنیم آخه نه انا وضو خنشو نزنن اب تو چیه؟ تو که کندتا میزنی؟ جوانان و نورسان نیز در نوبت خود باید خوب در نمایند که با جا آوردن عزت و احترام پدر و مادر و غمخواری در حق آنها هم قرض ایمانی و وجدانی و هم وظیفه انسانی آنها و حساب می‌رود. اما امروزها ما شاهد مناسبت بیرحمانه بعضی فرزندان نسبت به پدر و مادران میشویم که ظهورات برای مردم ما بسیار تأسف آور و ننگین می باشد. من قریب هر روز معلومات میگیرم در این یا شهر مملکت بسیار انا همین هم نتیجه تربیت نادرست است. از این رو ضرور است که در مسائل تحصیلات میانه عمومی صفت درس‌های معرفت عائله‌داری آداب و اخلاق و اساس‌های دولت و حقوق بلند برداشته شود تا نسل نورس زندگی آرام و آسوده را از تیرگی و ظلمات فرق کرده حیات آینده خود را درست به نقشه گرفته تواند. حاضرین گرامی، نارسایی کتاب‌های درسی دیگر مشکلی تشویش‌آور ساخته و یکی از سبب‌های
در سطح ضروری از خود نکردن برنامه‌های تعلیمی از جانب خوانندگان و پس گردیدن صفت تحصیلات میباشد. طی 3 سال اخیر 203 نامگوی کتاب‌های درسی خصوصاً از فن‌های ادبیات، تاریخ و حقوق از جانب متخصصان و کارشناسان از تشخیص علمی گذرانیده شده، در آنها دلیل‌هایی که با معیار و ارزش‌های کنستیتوسیون و جامعه‌بینی علمی مطابقت ندارند آشکار گردیدند. ولی طبق معلومات از 203 نامگوی کتابی تشخیص شده، 82 نامگوی آنها تا امروز اصلاح و بازنشر نشده است. از این لحاظ وزارت معارف و علم مؤسسه‌های تحصیلات عمومی را در مدت 2 سال با کتاب‌های درسی پورا تامین کرده برای در آینده تامین نمودن آنها با ادبیات یاری رسانی تعلیمی، علمی، دستورهای متدی، راهنمای آموزگار و اصول تعلیم از هر یک فن تعلیمی تدبیرهای فوری اندیشد و دایر به اجرای سپارش و رهبری دولت حسابات پیشنهاد نماید. طبق طلبات استاندارد دولتی تحصیلات عمومی در جمهوری تاجیکستان در روند تعلیم همگرایی نظریه و عملیه باید به راه مانده دانش‌های نظریه‌ای خوانندگان توسط گذراندن کارهای عملی مستحکم کرده شد. اما شماره زیادی مؤسسه‌های تحصیلات عمومی تا به حال با کابینت‌های فنی، آزمایشگاه‌های مجهز و استخوان‌های تعلیمی تأمین نیست. برای حل این مسئله سال 2021 برنامه تعلیمی تأمین نمودن مؤسسه‌های تعلیمی با کابینت‌های فنی و آزمایشگاه‌های مجهز تعلیمی برای سال‌های 2021-2025 قبول گردیده است، ولی اجرای آن از جانب مسئولین درست برای مانده نشده است. به این سبب زمینه مادی و تکنیکی مؤسسه‌های تعلیمی با معیارهای اتستاسیون و اکریدیتاسیون دولتی مطابقت نمی‌کند. مثلا اگر این نشان دهنده در شهر دوشنبه 96.3% اجرا شده باشد، پس آن در ولایت‌های سوخت همگی 73، خطلان 48، شهر نایای تابع جمهوری 29 و ولایت مختار کوهستان بدخشان 7% را تشکیل داده است که نهایت تشویش‌آور می‌باشد. حکومت مملکت، وزارت معارف و علم، رئیسان ولایت‌ها، شهر نایه‌ها و مدیران شعبه‌های معارف را ضرور است که با جلب امکانات‌های علاوه‌ای مالیوی برای حل مسائل ذکر شده چاره‌جویی نمایند. تاکید می‌نمایم که این مسئله باید در دوام 2 سال آینده پورا برطرف کرده شود. معاون سروزیر و یاردمچی پرزیدنت مملکت اوید با مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه روند اجرای دستور مذکور را زیر نظارت قطعی قرار دهد. در عین زمان ضرور است که برای جلب ختم کردگان مؤسسه‌های تحصیلاتی عالی کسبی رویه آموزگاری چاره‌های فوری اندیشیده شود. سال جاری مؤسسه‌های تحصیلات میانه و عالی را بیش از 14,000 نفر با اختصاص آموزگار ختم کرده است. حکومت مملکت، وزارت رشد اقتصاد و سودا، معارف و علم برای حل مشکلات تأمینات کادری، مسئله آماده نمودن کادرهای بلند اختصاص آموزگاری از جمله از فن طبیعی و ریاضی را بازنگری نموده نقشه قبول را وابسته به احتیاجات تحصیلات عمومی تهیه و عملی نمود. نظارت اجرای این کار به ذمه معاون سروزیر و یاردمچی پرزیدنت اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه گذاشته میشد. همزمان با این تاکید می‌نمایم که باید دایر به گذراندن المپیادهای فنی و آزمون‌ها از مؤسسه‌های تعلیمی سر کرده در شهر نایه‌ها و ولایت‌ها تا سطح جمهوری و زیاد کردن واسطه‌های هوسمندگردانی اشتراکچیان آنها تدبیرهای ضروری و حتمی اندیشیده شد.
бар замин пешниҳод менамоям ки дар кишвар барои гурӯҳҳои алоҳидаи синну солӣ яъне хонандагон донишҷӯён ва калонсолон озмуни шоҳномахонӣ роҳандозӣ гардида дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ҷамъбаст карда шавад ва ғолибон бо ҷоизаву мукофотпулиҳои арзишманд қадрдонӣ карда шаванд. вазорати маориф ва илм доир ба ин масъала санадҳои дахлдорро дар муддати 3 моҳ таҳия ва ба дастгоҳи иҷроии президент пешниҳод намояд. мо барои чи 2 сол додем, 2 сол вақт гирифтем мардум аз мутолиа кунад ки бештар иштирок кунад, иштирокчиён бештар бошад. гап дар бораи як каса озмуда ғолиб баровардан не, барои оммавигардонидани мардум ба хондани китоб, таъриху тамаддуни бостонии худ шиносоӣ пайдо кардан, баландбардоштани сатҳи маърифатнокии мардум аст. инчунин дастур дода мешавад ки мукофотпулӣ барои ғолибони озмунҳои тоҷикистон тоҷикистон ватани азизи ман фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат ва тоҷикон оинаи таърихи миллат аз мактабҳо сар карда то сатҳи ҷумҳуриявӣ 100% зиёд карда шавад. ман аллакай мушоҳида мекунам дар рафти ҳамин озмунҳо аллакай механизмаша ёфтан роҳоша баъзан фарзандони мансабдорҳо соҳибкорҳо ҳамин хеле вай шуда истодааст. ин қолаба шикаста монда кор дар ҳар як озмун пешакӣ не дар муддати як ҳафта ё 4-5 рӯза пеш аз озмун ҳайати доварон тағйир дода шавад дар ҳар як озмун. ҳастан бениҳоят зиёд ҳастанд, махсусан ҷавонон, лекин барои чи омӯзгорон кам ҳастанд. ана инҷа савол. шумораи омӯзгорон иштирок кардан дар ин озмунҳо хеле кам аст. ана ин сатҳу сифати касбияти омӯзгорро нишон медиҳад. ман ин сол махсус вай мекунам таълим махсус ҳолам ҳар вазорати маориф ин тараф он тараф вай мекунам, лекин аксарият мо чи озмуна барои танҳо як мактабхона вай накардем, ҳатто аз муассисаҳои то мактабӣ иштирок карда истодам. акали омӯзгор, акали донишҷӯён, акали мардуми дигар категорияҳои бар ягон вай ограничение нест ку, маҳдудият нест ку. вазорати молия дар ин хусус ба ҳукумати мамлакат пешниҳодҳои мушаххас манзур намояд. то имрӯз танҳо дар 2 озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст ва илм фуруғи маърифат қариб 1,200,000 аз ҷумла садҳо нафар омӯзгорон нест иштирок доранд. 1,200,000 чи аст? ман гуфтам 2,300,000. умуман дар маҷмӯъ хонандагон то донишгоҳҳои олӣ донишҷӯёни дигар дар маҷмӯъ 2,800,000 иштирок кардааст дар умуман озмун 1,200,000. агар гирем ҷавонон наврасон ҷавонон вай кам 50% иштирок накардааст. ин як. а дигар категория
ما جایزه ها را بلند بکنیم. میبینیم ما از دیدن یک برابر وای میشه نصب میشه هم برای آموزگار که وای تعلیم دادگی هم برای خود خواننده اذیت که میکشد زحمت میکشد باید بیند وینش. محترم آموزگاران و دانشجویان و خوانندگان عزیز، چندی پیش ما در نزد حکومت مملکت کمیته اوید به تأسیسات ابتدایی و میانه کسبی را تأسیس دادیم. طبق آمار رسمی حالا در کشور تنها جوانان از 18 تا 30 ساله که کسب هنر یا اختصاص ندارند بیش از 570,000 نفر را تشکیل می‌دهند. صاحب کسب و هنر کردن و به بازار مهنت وارد نمودن این قشر اهالی و به رشد اقتصادیات جلب کردن آنها وظیفه اولین درجه همه ما و شما و مخصوصاً کمیته اوید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی و وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی به حساب می‌رود. حالا در کشور 65 مؤسسه تحصیلات ابتدایی کسبی فعالیت می‌نماید که در آنها از روی 14 سمت و 135 اختصاص با فراگیری بیش از 18,000 نفر خواننده برای ساحه‌های گوناگون اقتصادی مملکت متخصص آماده کرده می‌شود. اینچنین در 39 مرکز کسب آموزی کلانسالان نزد وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی 46,000 نفر شهروندان با آموزش 78 نمودی کسب و هنر مشغول می باشد. شماره را دیدین آخه؟ در 64 وای چقدر تحصیل 18,000 در 39 مؤسسه 48,000 46,000. این شماره خیلی کم می باشد زیرا در مؤسسه‌های ذکر شده با تعلیم فرا گرفتن صدها هزار نفر امکان دارد. طبق سپارش‌های قبلی کار را باید طوری برا ماند که سالهای نزدیک تمام شهروندان از 18 سال بالا صاحب کسب و هنر گردانیده شود. یعنی هر یک شخص باید حتما یک کسب یا هنر داشته باشد. برابریت وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی کمیته اوید به تأسیسات ابتدایی و میانه کسبی سپارش داده می شود که برنامه‌های تعلیمی مؤسسه را با جلب عالمان و متخصصان ساحه موردی بررسی قرار داده مشکلاتی در این سمت جای داشته را برطرف و ثمره‌ناکی فعالیت این نظام تحصیلات را بلند بردارد. خاطر از آن می‌سازم که مسئله تعمیر طلب بودن مؤسسه‌های ابتدایی کسبی و مرکزهای کسب آموزی کلانسالان نیز حل فوری را تقاضا می‌نماید. از این رو به رئیسان ولایت‌ها، شهر و ناحیه‌ها و نمایندگان حکومت مملکت سپارش داده می‌شود تا که جهت تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی تعمیر و ترمیم و با لوازمات ضروری تعلیم و کسب آموزی تامین کردن این گونه مؤسسه‌ها چاره‌های تأخیرناپذیرند است. وسیع نمودن شغل پرمحصول یکی از هدف‌های استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 به حساب رفته با مقصد به کسب آموزی و در این زمینه به شغل فرا گرفتن اهالی کشور سال 2020 برنامه کسب آموزی شهروندان جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021 2025 قبول کرده شد. در این سمت با دستگیری بانک آسیایی رشد و سهم حکومت مملکت لایحه تقویت تحصیلات کسبی تکنیکی و آموزش با مبلغ 360 میلیون سومانی تطبیق گردیده. حالا لایحه بهترسازی ملکه‌های کسبی و امکانیت‌های با کار تامین شوی با ارزش 360 میلیون سومانی تطبیق شده ایستاده است. در دایره لایحه یکم 21 لیسه کسبی تکنیکی تعمیر و از نوسازی و با تجهیزات ضروری تامین شده 17 استاندارد صلاحیت کسبی تهیه گردیده است. در دایره لایحه دوم بنیاد کردن و به استفاده دادن 3 مرکز کسب آموزی و خدمت رسانی در شهر و ناحیه‌های خوجند، باختر و واسع و 3 مرکز رشد ملکه‌ها در ناحیه دغره و شهرهای دوشنبه و راغون
همچون لایحه پیلوتی پیشبینی گردیده تا امروز مرکز کسب آموزی و خدمت رسانی در شهر خوجند و مرکز رشد ملکه‌ها در ناحیه دنگره مورد بهره برداری قرار داده شده است. دیگر مرکزها تا آخر سال روان به استفاده داده شده به حساب میانه در یک سال زیاده از 7000 نفر شهروندان صرف نظر از سن سال به کسب آموزی فرا گرفته میشوند و صاحب شهادتنامه بین المللی میگردند. یعنی با این شهادتنامه تمام دنیا میروند. در این مرکزها آموزگاران از طریق آزمون انتخاب کرده میشن و حتی از خارج کشور نیز انتخاب شدن در این مرکزها کار و فعالیت دارند. در مرکزها چنین شرایط مهیا کرده شده حتی مادران بانوان کودک خردسال دارند در آنجا علاوه جای نگاه بینی کودک، جای خواب، جای تحصیل برای کلانسالان صرف نظر از سن سال. به نهایت ما هدف مانم از تأسیس کمیته هم از همین عبارت است که ما با همون استانداردهای طلبات های استانداردهای بین المللی صرف کارگری خود را آماده کنیم. حتی زبان آموزی چیزهای عادی سرتیفیکات میگیره تمام دنیا را با استفاده برده میشه. حالا کار جدید در دیگر منطقه‌های کشور است. ساخته به استفاده دادن مرکزهای کسب آموزی و خدمت رسانی و رشد ملکه‌ها ادامه داشته در آینده نزدیک برای فراگیری پوره اهالی به کسب و اختصاص تدبیرهای ضروری عملی کرده میشه. وزارت‌های مالیه، معارف و علم، رشد اقتصاد و سودا، مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی همکاری را با سازمان‌های بین المللی برای از نوسازی و به طلبات زمان مطابق گردانیدن لیسه‌های کسبی و تکنیکی و فیلیال‌های مرکز تعلیمی کلانسالان جانب نمایند. در این ردیف به تهیه کتاب‌های درسی، ادبیات و مواد تعلیمی نیز باید توجه جدی داده شود، زیرا در زمینه تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی نارسایی آنها تشویش آور میباشد. به دستگاه اجرایی پرزیدنت، معاون سروزیر، یاردمچی پرزیدنت، عاید به رشد اجتماعی و رابطه با جامعه، وزیر معارف و علم و رئیس کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی سپارش داده می شود که این مسئله در 2 سال آینده برطرف سازند. حالا در کشور 88 مؤسسه تحصیلات میانه کسبی یعنی کالج ها با فراگیری 90,000 دانشجو فعالیت دارد. یعنی با 214,000 دانشجوی مؤسسه تحصیلات عالی 312,000 نفر جوانان در داخل کشور با آموختن علم و دانش و کسب و هنر مشغول هستند. 41,000 دیگر در خارج کشور. تا زمان صاحب استقلالی در تاجیکستان همگی 43 مؤسسه تحصیلات میانه کسبی فعالیت داشت که در آنها 40,000 دانشجو تحصیل میکرد. یعنی افزایش شماره هم مؤسسه و هم دانشجویان آنها در دوران صاحب استقلالی بیش از 2 برابر را تشکیل میدهد. باید گفت که مشکلات این مؤسسه نیز مثل مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی کسبی بوده اندیشیدنی تدبیرهای مشخص را تقاضا دارند. همچنین با در نظر داشت تجربه پیشقدم جهانی باید به مسئله تأسیس پارک‌های تکنیکی، تکنولوژی و تأسیس کارخانه‌های خرد استحصالی در زمینه مؤسسه‌های تحصیلات کسبی به خاطر آماده سازی متخصصان اهمیت جدی ظاهر کرده شود تا شاگردان امکان گذاشتن تجربه آموزی و گرفتن اولین صلاحیت‌های کسبی را پیدا نمایند. کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی همچنین وظیفه‌دار کرده می‌شود که به مسئله تخصصمندی راهبران و آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی اهمیت اولین درجه دهند. این چنین ضرور است که
پیوند علم با استحصالات ماس از همین زینه تحصیلات یعنی ابتدایی و میانه کسبی برآمده شد. زیرا تجربه نشان می‌دهد که در اکثر کشورهای پیشرفته جوانان از این مؤسسه‌ها با استحصالات جلب کرده می‌شوند و چنین اقدام در نوبت خود با کاهش یابی سطح بیکاری مساعدت می‌کند. تأکید می‌سازم که طلبات بازار مهنتی داخلی و خارجی دور و نزدیک باید از جانب متخصصان منتظم آموخته صاحب کسب نمودن جوانان موافق به طلبات روز برآمده شد. در این روند به مسئله آموزش وسیع نه فقط زبان‌های روسی و انگلیسی بلکه دیگر زبان‌های خارجی نیز توجهی بیشتر ظاهر گردد. دوستان گرامی، در زمان صاحب استقلالی زینه تحصیلات عالی کسبی کشور هم از نگاه صفت و هم از لحاظ شماره کلاً دگرگون گردید و رشد و انکشاف بی‌سابقه پیدا کرد. سال 1991 ما همگی 13 مکتب عالی داشتیم که در آنها 69,000 دانشجو تحصیل می‌کرد. حالا شماره مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی به 47 رسیده، در آنها 214,000 دانشجویان با آموزش علم دانش‌های زمانوی مشغول می‌باشند. همچنین زیاده از 41,000 جوانان با استعداد ما در بیش از 40 کشور دنیا با آموزش علم و دانش مشغول است. تنها در فدراسیون روسیه بیش از 20,000 و در جمهوری مردم چین زیاده از 5,000 دانشجویان تاجیک تحصیل کرده ایستادند. برای در خارج کشور تحصیل کردن البته دانستن زبان‌های خارجی ضرور است. همینطور نه؟ جوانان با استعداد ما که در کشورهای گوناگون دنیا میخوانند تا با زمان تحصیل رفتن علاقه چندین زبان‌های خارجی را از خود کرده بودند. با ضمن این حالات در کشور ما یک دانشگاه مشترک یعنی دانشگاه اسلوونی روسیه تاجیکستان و فیلیال‌های 5 دانشگاه و دانشکده با نفوذ خارجی با شماره عمومی 10,500 نفر دانشجو فعالیت دارد. باید گفت که هم قدم زمان شدن و درست استفاده بردن از دستاوردهای علم و تکنولوژی‌های معاصر در پیشرفت آنها نقش داشتن، اینچنین معرفی نمودن دولت و ملت در عرصه بین المللی با چگونگی مناسبت به علم‌های دقیق و ریاضی وابستگی زیاد دارد. در این سمت در دایره برنامه مقصدناک دولتی رشد علم‌های ریاضی دقیق و طبیعی برای سال‌های 2021 و 2025 و 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف در مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی یک سلسله کارها انجام داده شدند، اما هنوز نتیجه‌های دلخواه به نظر نمی‌رسد. از این لحاظ حکومت مملکت وصیت‌دار کرده می‌شود که نتیجه‌های 4 ساله تطبیق برنامه را همه جانبه تحلیل کرده برای مقصدناک عملی گردیدن هدف‌های گذاشته شده تدبیرهای ضروری اندیشید. حاضرین محترم، رشد ساحه معارف در دوره صاحب استقلالی ثابت می‌سازد که در این مرحله نظام باثبات معارف به وجود آمده، نسل با معرفت، خویشتن‌شناس و وطن دوست به کمال رسید. ولی در برابر این ساحه معارف و علم کشور امروز از ما و شما فعالیت باز هم بیشتر و مسئولانه و دیگرگونی‌های کلی را طلب می‌نماید. تأکید می‌نمایم که حل این مسئله نه تنها با مبلغ‌زاری ساحه بلکه به سطح مسئولیت شناسی، سویه دانش و کسبیتی بلند، ننگ و ناموس، حس ملی، اراده و وجدان و احساس وطن دوستی
راهبران و کارمندان ساحه علم و معارف، عالمان و آموزگاران، اهل ضیا، پدر و مادران و فعالان جامعه ارتباط مستقیم دارند. اگر ما خواهیم که در آینده ملت باسواد و پیشرفته باشیم، دولتی از لحاظ علمی و تکنیکی و تکنولوژی ترقی کرده داشته باشیم و سطح زندگی جامعه را به مراتب بلند برداشته توانیم، باید مسئولیت و سطح کسبیت آموزگاران را بلند برداریم. امروز در کشور غیر از وزارت معارف و علم، اکادمی تحصیلات تاجیکستان و پژوهشگاه رشد معارف، 17 دانشگاه و دانشکده عالی و 10 مؤسسه تحصیلات میانه کسبی آموزگاری با 10 کافدرا، قریب 500 نامزد و دکتر علم‌های پداگوژی فعالیت دارند و از حساب بودجه دولت مبلغ‌زایی می‌شوند. با داشتن چنین ذخیره و امکانیت‌های بزرگ، عالمان و آموزگاران ما وظیفه دارند که نظام معارف را در اساس خصوصیت‌های خاص ملی باز هم تحکیم بخشند و به طور کلی بلند برداشتن صفت آن را تأمین نمایند. از این رو دستگاه اجرایی پرزیدنت اکادمی ملی علم‌ها و اگنتی نظارت در ساحه معارف و علم وصیت کرده می‌شوند که زمینه‌های معیاری حقوقی فعالیت و نظارت را در ساحه معارف و علم هرچه زودتر تهیه کرده، جهت تأمین نمودن فعالیت درستی مؤسسه‌های تعلیمی و علمی چاره‌های فوری اندیش. تحلیل‌ها در همه زمینه‌های تحصیلات میانه عمومی، ابتدایی و میانه کسبی نشان می‌دهند که در برابر کمبودی‌های خاص این یا آن زمینه یک چند مشکلات هستند که مربوط به همه آنهاست. نرسیدن آموزگاران کتاب‌های درسی از جمله با زبان‌های انگلیسی و روسی، آزمایشگاه‌ها، کابینت‌های فنی و استخوان‌های تعلیمی و استحصالی مشکلات میباشند که رشد ساحه معارفی مملکت را خللدار می‌سازند. با وزارت معارف و علم، مالیه، رشد اقتصاد و سودا، مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی، کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی سپارش داده می شود که در مدت 3 ماه برنامه مخصوص دولتی را عاید به پورا در 2 سال بعد برطرف کردن مشکلات ذکر شده تهیه و به حکومت مملکت پیشنهاد نماید. حاضرین گرامی، طبق طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف، شأن و شرف آموزگار تحت کفالت و محافظت قانون قرار دارد. از این رو جامعه باید خوب درک نماید که احترام به آموزگار احترام به آینده ملت است. آموزگار شخصی است که با نور سواد و معرفت و علم و دانش حیات جامعه را روشن می سازد. خرافات و جهالت را از حیات جامعه بیرون می کند و سازندگان و آبادگران آینده وطن را به کمال می رساند.
дуруст аст ки ҳанӯз дар ҳаёти омӯзгорон мушкилоти иқтисодию иҷтимоӣ ва маишӣ ҷой дорад. вале агар омӯзгор бо азму иродаи қавӣ дар иҷрои рисолати касбии худ кӯшиш намояд, он гоҳ насле ба камол хоҳад расид, ки ба қадри заҳмати устоду омӯзгори худ мерасад, ба давлату ҷомеа содиқона хизмат мекунад. яъне дар сурати заҳмати дилсӯзонаву содиқонаи омӯзгор наслҳое ба воя мерасанд, ки давлату миллат ба шарофати кору фаъолияти онҳо боз ҳам ободу зебо ва сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ ба маротиб баранд мегардад. дар робита ба ин вазоратҳои маориф ва илм, адлия, молия, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, рушди иқтисод ва савдо, агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм, маркази миллии қонунгузорӣ вазифадор карда мешаванд, ки дар муҳлати 6 моҳ лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгорро таҳия ва барои баррасӣ ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намояд. саломат бошед. мехоҳам ба устодону омӯзгорони муҳтарам хотиррасон намоям, ки ба касби интихоб кардаи худ завқ дошта бошанд, онро сидқат дӯст доранд, иродаи қавӣ ва сатҳи баланди касбият дошта бошанд ва бо рафтору кирдори неку намунавӣ эҳтироми боз ҳам бештари аҳли ҷомеаро ба даст оваранд. яъне иззату обрӯи ҳар шахс аз ҷумла омӯзгор дар навбати аввал аз худаш вобаста мебошад. давлату ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба масъалаи беҳтар кардани вазъи зиндагӣ ва кору фаъолияти омӯзгорон таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир карда, барои онҳо дар санъатҳои қонунгузорӣ якқатор имтиёзҳо муқаррар намудааст. мо вазифадор ҳастем, ки омӯзгорон ва дигар кормандони муассисаҳои таълимиро боз ҳам бештар дастгирӣ кунем ва манзалату обрӯи онҳоро дар ҷомеа баланд бардорем. خب ҳамаи ҳозирине ки дар ин ҷо ҳастем аз ман сар карда, агар омӯзгор намебуд, ягон нафари мо дар ин ҷо ҳузур намедошт. саломат бошед. саломат. мехоҳам бо қаноатмандиву сипос хотиррасон намоям, ки омӯзгорону устодони мо ҳамчун қишри фаъолу пешқадами ҷомеа дар солҳои душвори ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ бо вуҷуди мушкилоти мавҷудаи он давра содиқона фаъолият намуданд ва дар таълиму тарбияи насли наврас саҳми шоиста гузоштанд. дар кишварҳои пешрафта таҳсил кардани беш аз 41 000 донишҷӯ, 41 000 ҷавонон пеш аз ҳама натиҷаи заҳмати ки аст? омӯзгоро аст ё не?
امروز نیز بیش از 130,000 آموزگاران در مؤسسه‌های تعلیمی فرزندان مردم را تعلیم و تربیت داده ایستادند که زیاده از 71% آنها را زنان و بانوان تشکیل می‌دهند. قابل ذکر است که حالا شرایط و فضای کاری و زندگی آنها در مقایسه با سالهای اول صاحب استقلالی با کلی فرق می‌کند. اهل معارف را ضرور است که نظام تعلیم و تربیت و مکتب و معارف را در زمینه ثروت‌های بی‌بهای معنوی و اخلاقی، تاریخی و فرهنگی، عناصر دیرینه تربیوی خلقمان و با در نظر داشتی تقاضای زمان معاصر، نیازهای دولت صاحب استقلال دموکراتی، حقوق بنیاد دنیوی و ارزش‌های عمومی بشری پیش برند. باور دارم که اعضای حکومت، راهبران وزارت اداره‌ها، ولایت‌ها، شهر نایه‌ها، خدمتچیان دولتی، استادان و آموزگاران و عموماً کل کارمندان ساحه معارف از کمبودی و نارسایی ذکر شده خلاصه‌های ضروری برآورده آنها را هر چه زودتر به طور جدی و با مسئولیت بلند برطرف می‌کنند. تکراراً تاکید می‌نمایم که ما باید به خاطر فردای آباد دولت و جامعه صدقاً به علم و معارف رو آوریم و با سعی و تلاش یک جایه مشکلات ساحه را برطرف کنیم. شما محترم آموزگاران همیشه در یاد داشته باشید که رسالت مقدس تربیت انسان و تشکل دهی شخصیت را به دوش دارید. به فرزندان مردم تاجیکستان سواد و معرفت، علم و دانش و کسب و هنر می آموزانید. یک ببینید ما شما که کودکی که وقتی به مکتب می رود چقدر عقل و فهمیش دارد، چقدر دانش دارد، چقدر خوانده و نوشته می تواند. قریب که اما بعد 11 سال یک انسانی کامل از مکتب برآمده می‌رود. این زحمتی که است. انا این است رسالت انسانسازی آموزگار. یعنی آینده دولت، ملت و وطن را محض شما می‌سازید. با استادان آموزگاران محترم و پدر و مادران عزیز تکراراً مراجعت می‌کنم که با مسئله تعلیم و تربیت نسل‌های نورس یعنی فرزندانمان اعتبار جدی دهیم. برای آنها شرایط بهترین مهیا کنیم تا که آنها با سواد بی‌سواد نمانند، خوانند، صاحب علم و دانش و کسب و هنر شوند، در آینده محتاج دیگران نگردند و تاجیکستان عزیزمان را صاحبی کرده آن را آباد و پیشرفته گردانیده توانند. جوانان ارجمند، فرزندان عزیزم، شما هم در نوبت خود خوانید، علم آموزید، صاحب کسب و زباندان شوید، وارث شایسته گذشتگان نیک نام و امروزیان باشید. هر کاری که ما امروز انجام داده ایستادیم فقط به خاطر امروز و فردای با سعادت شما می باشد. فراموش نکنید که تنها علم و دانش و سطح بلندی معرفت به شما قابلیت رسیدن و قدر استقلال و آزادی، دولت و دولتداری، پدر و مادر، زبان، تاریخ، فرهنگ، رسم و آیین‌ها
و دیگر ارزش‌های بی‌بهای ملی را فراهم می‌سازد. بنابراین به هر یک شما تاکید میکنم که به قدر وقت و دوره زودگذر نورسی و جوانی رسید دائم در تلاش علم و دانش آموزی و از خود کردن کسب و هنر باشید. بیشتر کتاب خوانید، دانشمند شوید، زبان پاکیزه و آداب معاشرتی بلند داشته باشید. آینده دولت را صاحبی کنید. استقلال و آزادی وطن محبوبمان تاجیکستان را حفظ و تحکیم بخشید و آبروی منزلت دولت تاجیکان را در عرصه بین المللی باز هم بلند بردارید. به همه این قدرت و توانایی شما می رسید. به همه این قدرت و توانایی شما می رسد. من به شما اطمینان کامل دارم. بار دیگر کل اهل معارف، خوانندگان و دانشجویان و هموطنان عزیز را به مناسبت آغاز سال نو تحصیل و روز دانش، اینچنین 33 سالگی جشن بزرگ استقلال دولتی که بعد چند روز فرا میرسد صمیمانه تبریک گفته به هر یک شما حاضرین گرامی برای کار و با دانشجویان و خوانندگان کشور سلامتی و خوانش اعلی آرزو می نمایم. همیشه سلامت و خوشبخت باشید. سلامت باشید.